درود به فالوورای عزیزم. امروز قراره با هم آموزش بافت این پترن بسیار زیبا رو داشته باشیم که از 24 رج تشکیل شده و 24 رج 24 رج این مدل ما تشکیل میشه. تعداد دونه‌ای که باید براش در نظر بگیرید باید مضربی از 18 باشه، یعنی 18 تا 18 تا به اضافه یه دونه و یه دونه در ابتدا و یه دونه در انتها برای حاشیه در نظر بگیرید. بافت ما به همراه نقشه خوانی هست. با هم شروع میکنیم. این قسمت جلوی کار هستش و این قسمت پشت کار. عزیزان حتما آموزش رو دیدید لایک کنید، برام کامنت بذارید، به هم انگیزه بدید تا آموزش ها و پترن های بیشتری رو براتون در نظر بگیرم. اگرم همینجوری وارد پیجم شدید کلید سابسکرایب رو فعال کن، عضو کانالم شو تا دسترسی به تمام آموزش های رایگان رو داشته باشید. بریم با هم آموزش این پترن بسیار زیبا رو با هم ببینیم. خب من 18 تا دونه سر انداختم به اضافه یه دونه در ابتدا و یه دونه در انتها، یعنی در واقع برای حاشیه. پس من 20 تا دونه سر انداختم. پس گفتم باید 18 تا 18 تا این مدل تکرار بشه تا جایی که میخوایم. پس فقط 18 تا 18 تا. طبق نقشه خطوط افقی یعنی به رو و خطوط عمودی یعنی به زیر. حالا اون قسمت هایی هم که جابجایی باید صورت بگیره بهتون میگم. دونه حاشیه رو بر میدارم و باید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا دونه به رو ببافم. حالا 2 تا دونه به زیر. دوباره باید 8 تا دونه به رو ببافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و این هم دونه حاشیه. اینجا یه نکته رو بگم. من برای اینکه میخواستم این خطوط اینجا بیفته یه رج کامل به رو بافتم و اومدم این قسمت. پس وقتی سر انداختم یه رج کامل به رو بافتم. رج‌های زوج و رج‌های پشت کار دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. یعنی این دونه هایی که به زیر بافته میشه و دونه هایی که به رو بافته میشه. 2 تا به رو داریم و بقیه به زیر. پس من دیگه رج‌های پشت کار رو نمیبافم. به همون شکلی که میبینیم دونه ها رج پشت کار بافته میشه. به این شکل. درجه 3 دونه حاشیه رو بر میدارم. 6 تا دونه به رو میبافم. 2 3 4 5 و 6. حالا این دونه زیر باید بیاد اینجا و 2 تا دونه باید بره پشت. جابجاییمون به این شکل هستش. این دونه به زیر، دونه به رو، دونه به رو. حالا اینجا این دونه باید بره این قسمت و این 2 تا بیاد جلو. پس میام این 2 تا دونه رو به این شکل از پشت میگیرم و این دونه به این شکل میاد این قسمت و 1 2 و این هم که دونه به زیر. 6 تا دونه به رو میبافم. 1 2 3 4 5 و 6 و این هم دونه حاشیه. رج زوج، رج پشت کار به همون شکلی که میبینم میبافم، برمیگردم. در رج 5 دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. دونه های رو به رو که به صورت خط افقی تو نقشه است به این شکل و دونه زیر به صورت عمودی. دوباره دونه ها به رو، دونه به زیر و 6 تا دونه به رو.
به این شکل. رج پشت کار رو میبافم، برمیگردم. در رج 7 دونه حاشیه رو برمیدارم، این بار 3 تا دونه به رو میبافم. حالا به من میگه از این 3 تا رو میخوام این یه دونه رو بیاد اینجا و این دوتا بیاد سمت چپ. پس میام این دونه رو به این شکل از جلو میگیرم و این دوتا دونه به رو به پشت میارم به این شکل سر میل و این دونه رو به زیر طبق نقشه گفته عمودی بباف میبافم و دوتا دونه به رو. حالا به من میگه این دوتا دونه رو بیاد اینجا، این زیر بیاد سمت چپ. پس میام این دوتا دونه رو از پشت میگیرم به این شکل و این قسمت دونه به زیر میام به این شکل دونه به رو، باز هم دونه به رو و این دونه به زیر. میخوام این زیر بیاد کنار این قرار بگیره، دوتا رو بیاد این سمت. پس میام این دونه رو به زیر به این شکل میگیرم به این حالت، دونه به زیر، دوتا دونه به رو. حالا از اینجا میام دوباره این رو میخوام شکل زیر رو داشته باشه. پس میخوام بیاد سمت چپ و دوتا رو بیاد راست. پس به این شکل از پشت میگیرم به این حالت میارم سر میل، دوتا دونه به رو میبافم و این دونه رو به زیر میبافم. حالا 3 تا دونه به رو، دونه حاشیه به این شکل. ببینید به این حالت. رج پشت کار رو میبافم، برمیگردم. رج 9 دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. دونه رو به صورت افقی به رو بافته میشه، دونه زیر به شکل عمودی طبق نقشه بافته میشه. هر دونه شکل خودش بافته میشه. به این حالت. این کار به این شکل میشه. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. خب کار به این شکل شده. حالا میخوایم رج 11 رو ببافیم. در رج 11 دونه حاشیه رو برمیدارم، دوباره از این 3 تا این دونه رو از جلو میگیرم سومی رو و دوتای بعد رو از پشت به این شکل میارم سر میل و به زیر میبافم. این دونه هم که دوتا به رو بافته میشه. حالا میخوام این دوتا رو بیاد این کنار و این زیر بیاد این سمت. پس دوتا دونه رو از پشت میگیرم، این دونه به زیر از جلو میارم به این شکل و دونه به زیر. حالا این به این شکل اینجا قرار گرفت. حالا اینجا باید این زیر بیاد کنار این قرار بگیره. پس میام این دونه زیر رو به این شکل میگیرم، دونه رو هم از پشت و میبافم به این شکل. حالا اینجا این زیر باید بیاد اینجا، این دوتا رو بیاد این قسمت. پس از پشت دوتا دونه رو میگیرم و این دونه به زیر به این شکل میارم. 1
رو به رو و این دونه به زیر. دوباره این زیر میخوام بیاد سمت راست، پس به این شکل میگیرم، این دوتا دونه رو هم به این حالت میبافم و این هم دوتا دونه به رو. حالا دوباره این از این ستا این میخوام همین چپ باقی بمونه و این دوتا بیاد جلوی کار، پس یعنی بیاد سمت راست کنار این دوتا رو قرار بگیره. این دوتا رو به این شکل میگیرم و این هم به این حالت و میبافم. این هم به زیر میبافم دونه رو به این شکل. کار به این حالت در میاد. رج پشت کار رو میبافم، برمیگردم. در رج 13 دونه ها رو باز به همون شکلی که میبینم میبافم. دونه به زیر، دونه به رو، به زیر، به زیر، دوباره به رو، به رو، به رو، دوتا به زیر و دوباره 4 تا به رو، یه دونه به زیر و این هم دونه حاشیه و کار به این حالت در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. خب در رج 15 دونه حاشیه رو برمیدارم. این دوتا دونه رو از پشت به این شکل میگیرم، جابجایی داریم و این دونه به زیر به این شکل میاد از جلو. میام دوتا دونه به رو، 1 2 و این دونه به زیر. دوباره جابجایی داریم. میخوام این زیر بیاد کنار این زیر قرار بگیره، پس میام از جلو میگیرم و دوتا دونه رو از پشت به این شکل. ببینید کنار هم قرار گرفت دوتا زیرمون. دوباره اینجا هم به همین شکل دوتا رو از پشت، دونه زیر از جلو، دوباره به این شکل دوتا دونه به رو و این دونه به زیر. دوباره این زیر میخوام بیاد کنار این قرار بگیره، پس از جلو دونه زیر رو میگیرم و این دوتا دونه به رو از پشت، دوباره به این شکل. دوباره میخوام این دوتا رو بیاد کنار این که بشه 4 تا، پس میام به این شکل میگیرم به این حالت، دوتا دونه به رو به این شکل و این هم که دونه به زیر به این شکل. حالا میام این زیر رو میارم کنار این قرار میدم، پس از جلو دونه زیر رو میگیرم، این دوتا از پشت، و این هم دونه حاشیه به این شکل. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. در رج 17 دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. دونه رو به رو، زیر به زیر، دوباره به همین شکل دونه های رو به رو، دونه های زیر به زیر، دوباره به رو، دونه های زیر، دوباره به رو و این هم که دونه حاشیه به این شکل. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. در رج 19 دونه حاشیه رو برمیدارم، این بار 3 تا دونه به رو میبافم و این دونه هم به رو بافته میشه، پس 3 تا دونه به رو میبافم. حالا این دونه زیر رو میخوام ببرم این ور، این دوتا بیاد اینجا، پس دوتا رو به این شکل میگیرم، این دونه به زیر،
2 تا دونه به رو میبافم و این دونه به زیر. دوباره این زیر میخواد کنار این قرار بگیره، پس از جلو میگیرم و این 2 تا دونه رو از پشت به این شکل و این 2 تا دونه به رو بافته میشه. دوباره میخوام این 2 تا از پشت، این دونه از جلو، دونه به رو، دونه به رو، دونه به زیر. دوباره این زیر میخوام بیاد اینجا، پس به این شکل میگیرم، به این حالت، این 2 تا دونه به رو. 3 تا دونه هم به رو باید ببافم، پس دونه زیر رو به رو میبافم. به این شکل در اومد. رج پشت کار رو میبافم. خب در رج 21 دونه حاشیه رو برمیدارم. 1 2 3 4 5. این یه دونه به زیر هم به رو بافته میشه. 6 تا دونه به رو میبافم. یه دونه به زیر، 1 2 3 4 به رو، یه دونه به زیر، 6 تا به رو، پس این دونه به زیر هم به رو بافته میشه. 1 2 3 4 5 و 6 و این هم که دونه حاشیه. کار به این شکل در میاد. رج پشت کار رو میبافم، برمیگردم. در رج 23 دونه حاشیه رو برمیدارم. 1 2 3 4 5 6 تا دونه به رو میبافم. حالا میام جابجا میکنم. 2 تا دونه به رو به این شکل و این هم دونه به زیر از جلو. دوباره 2 تا دونه به رو، دونه به زیر. اینجا شد 8 تا دونه به رو. دوباره این قسمت میای دونه به زیر رو به این شکل میگیریم، به این حالت، دونه به زیر و حالا 1 2 3 4 5 6 7 و 8 و این دونه به رو. بشه پشت کار رو میبافم و کار تموم میشه و دوباره از رج 1 ما مدلمون رو شروع میکنیم. پس این بافت ما از 24 رج تشکیل میشه و دوباره از ابتدا بافت ما تکرار میشه.